ما داریم در مورد یه چیزی صحبت میکنیم که دقیقاً احساسات رو هدف میگیره. یعنی اول از همه موزیک، بعد از اون تصویر. به کورنر احمد پارسا خوش اومدید. احمد فیلمساز، قصه‌گوی بصری و کارگردان موزیک ویدیوه. این خصلت خالق بودن رو احساس میکردم تو خودم دارم. امروز به کوزی کورنر دعوتش کردم تا با هم بیایم در مورد صنعت موزیک ویدیو گپ بزنیم. قوی تر شدن تدریجی آرتیستا هم توی موزیک هم ویدیو باعث شده که یک آدینس بزرگتری رو بگیره اصطلاح صنعت موزیک ویدیو. یکی از مهمترین و تاثیرگذارترین صنایع خلاقه دنیا که در ایران رسمیت نداره. نمیذارن هر ایده‌ای تصویر بشه، هر ایده‌ای تبدیل به صدا بشه. موزیک ویدیو به عنوان خروجی که هم صدا رو داره درگیر میکنه هم تصویر رو و تأثیرگذارترین مدیوم از لحاظ احساسی برای مخاطب هست، چطوری داره راه خودش رو باز میکنه و پیش میره. این احساسات و عواطف میتونن خیلی جریان ساز باشن. توی فضای ایران با توجه به متفاوت بودنش با همه جای دنیا چطوری این کار داره صورت میگیره؟ آدمای خوش سلیقه اصلا نمیرسن به اون استپی که بخوان با کارگردانای خوب کار کنن. در مورد تجربیات شخصی خودش گپ زدیم. من کلاً سارق قصه بودم همیشه تو زندگی. مرور کردیم ببینیم که توی زندگی خودش از کجاها داشته الهام میگرفته. یه دیکشنری کامل، یه دایره المعارف داشتم تو ذهنم. به علاوه این که خودم هم همیشه دوست داشتم یه سری جا خلاق باشم. اگر داره در مورد گفتگو کردن با آدم‌های مختلف صحبت میکنه، چه استفاده ای از اونها توی کار خلاقش انجام داده و برده؟ میگن تو چه حوصله‌ای داری میشینی با فلانی صحبت میکنی؟ میگم اون خیلی فرصت بزرگی در اختیار من داره میذاره که از چکیده زندگیشو داره به من یاد میده. در مورد کوزی کورنرش صحبت کردیم. تو تنهایی خیلی خلاق ترم. در مورد هدفی که داره دنبال میکنه. یه بار داریم زندگی میکنیم، اونو باید به بهترین شکلی که میتونیم زندگیش کنیم. اگه فکر میکنید این موضوعات براتون میتونه جذاب و جالب باشه، با من و احمد پارسا عالی همراه باشید. 3 کلمه‌ای که تو ذهنم برای زندگی تعریف کردم: آگاهی، همزیستی، تعادله. الان کجایی؟ به کدوم مسیر باید بری؟ از کجا اومدی؟ همزیستیه که چجوری من با اطرافیانم بهتر رفتار کنم. قبل اینکه بریم سراغ گفتگو اصلی، میخوام باز دوباره یادآوری کنم که ما به کمک شما برای تبدیل کردن کوزی کورنر به یه برنامه بین‌المللی احتیاج داریم. ما رو به بقیه معرفی کنید. اگر توی چنل‌های مختلف ما، درگاه ارتباطی مختلف ما عضو نیستید، حتما عضو بشید، چرا که اعداد و ارقام برامون مهمه. برای ما مهم نیست، برای کل دنیا مهمه. هر چقدر تعداد مخاطبمون بیشتر باشه، قدرت رسانه‌ایمون بالاتر میره و وقتی از یه حدی بزرگتر بشیم دیگه قدرت این رو پیدا میکنیم، چهره‌های بین‌المللی رو دعوت کنیم، چهره‌های داخلی خیلی شناخته شده رو دعوت کنیم و اونها نگاه بیندازن، تعداد مخاطب ما رو ببینن و دیگه دلشون نیاد نه بهمون بگن، آره بگن و پاشن میان کوزی کورنر. بریم ببینیم با احمد در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. چطوری احمد؟ عالی. خوبی؟ همچی؟ بسیار عالی. دمت گرم که به کوزی کورنر اومدی. قربونت تو. مرسی که دعوت کردی. فدات شم. موضوع اصلی اینه که من تو رو به عنوان کارگردان موزیک ویدیو دعوت کردم، ولی میدونم خیلی گسترده تر و فعالیتات بیشتر از اینه که بخوایم یه اسم این چینی به عنوان یک کارگردان موزیک ویدیو بهت بدیم. قبل اینکه بخوایم وارد گفتگو بشیم، اول از همه من میخوام یه پرانتزی رو باز کنم، در مورد این صحبت کنم که چرا موزیک ویدیو اهمیت داره، مهمه. وقتی که دنیا رو داری دنبال میکنی، محتوای خلاقه رو داری چک میکنی، متوجه میشی که کمپانیایی که دارن ادوات فیلمسازی رو میسازن، کمپانیای جلوه‌های ویژه، کمپانیایی که روی حوزه موسیقی دارن کار میکنن، روی حوزه قصه دارن کار میکنن، آزمون خطاهای اولیه‌شون رو توی تکنولوژی‌های جدید، متدولوژی‌های جدید، ابزارالات جدید میان
توی صنعت موزیک ویدیو انجام میدن. وقتی که جواب میگیرن آهسته میرسن تا اینکه توی فضای تبلیغات اتفاق بیفته و بعد وارد دنیای فیلم و سریال و سینما میشه. حالا ما توی ایران صنعت رسمی به عنوان موزیک ویدیو ساختن نداریم متاسفانه. کاملا درست. یعنی از ابتدای دهه 80 که کسایی اومدن متمرکز فقط تمام تمرکز خودشونو گذاشتن روی ساخت موزیک ویدیو، هیچ وقت رسمی کسی باشون برخورد نکرد. داشتن زیرزمینی کار میکردن. درسته. از چهره هایی که دیگه حتی توی فضای ایران هم الان کار نمیکنن، مهاجرت کردن رفتن، تا بچه های نسل جوان که توی ویدیوگرافی و تدوین و قصه پردازی و کارهایی که دارن میکنن، حتی میتونم بگم با توجه به امکانات و تکنولوژی که دارن و چند پله از دنیا عقب‌تره، خروجی هاشون استانداردو که رد کرده هیچی، خیلی اوقات حتی پیشرو هم هست. وقتی همچین فضایی به این حد اهمیت داره و مهمه و رسمی هم نیست، من مطمئنم 1000 تا نکته پشتش هم وجود داره. دوست دارم با تو در مورد این صحبت کنم که اول از همه ببینم تجربه تو، چون فکر کنم الان بیشتر از 10 ساله داری 12 ساله. آره. این فعالیت رو انجام میدی. تو این 12 سال تجربه چی بوده؟ چه مدلی بوده؟ چه جنسی بوده؟ چرا هنوز داری ادامش میدی؟ و از اون ور پشت پرده و پشت ماجراها چه چیزهایی وجود داشته که این عدم رسمیت جلوی حرفه‌ایگریه رو گرفته و این عدم حرفه‌ایگریه جلوی خلاقیت تو رو هم گرفته؟ خب اول بگم که من یکم ذهنم خیلی گسترده است. تو خیلی فاکتور الان باز کردیم که من در مورد هر کدومشون خواستم خیلی صحبت بکنم. ولی در مورد آخرین سوالی که پرسیدی، ببین ما داریم در مورد یه چیزی صحبت میکنیم که دقیقاً احساسات رو هدف میگیره. یعنی اول از همه موزیک، بعد از اون تصویر. یعنی خیلی با احساسات و عواطف درگیره این دوتا و این احساسات و عواطف میتونن خیلی جریان ساز باشن. حالا بعضا دیدیم که موزیک های اومدن هم توی کنش های سیاسی هم تو کنش های اجتماعی خیلی تاثیرگذار بودن، اومدن یک موجی رو ساختن و طبیعتاً همیشه نگرانی های وجود داشته. خب توی ایران دهه 80 اونقدر این مسئله بولد نبوده، ولی خب آسون تر شدن پلتفرمایی که توش پخش انجام میشه و قوی تر شدن تدریجی آرتیستا هم توی موزیک هم ویدیو باعث شده که یک آدینس بزرگتری رو بگیره به اصطلاح صنعت موزیک ویدیو و خب حساسیت ها و نگرانی ها بیشتر میشه. خب طبیعتا این باعث شده که یکم این حساسیت ها محدودیت هایی بسازن که این محدودیت ها از طرف حالا سیستم های مختلفه. من خودم شخصا، یعنی برای هر کس تجربه شخصی بوده، من خودم همیشه چارچوبا رو توی حالا سیستم خودمون رعایت کردم. یعنی اینکه اگه یک خط قرمزهایی رو بوده رد نکردمشون و خب خیلی دلم میخواست که این خط قرمز وجود نداشت، محدودیت ها وجود نداشت، هم از لحاظ چه جنسی این محدودیت ها؟ شکل‌های مختلفی داره. اول از همه محدودیت های تفکریه که خب نمیذارن هر ایده‌ای تصویر بشه، هر ایده‌ای تبدیل به صدا بشه و از طرف دیگه خب این که تبدیل به یک صنعت نمیشه و نقدینگی توش نمیاد، تبعات بعدیش اینه که اقتصاد ضعیف‌تری توی این صنعت هست و میل کمتری هست برای اسپانسرها، برای سرمایه گذاره که بیان توی این صنعت و طبیعتاً صنعتی هم که پول توش نباشه صنعت کندی میشه. من برمیگردم به قدیم. اون دوره‌ای که ایران موزیک به صورت پلتفرمی که داخل ایرانم بود شروع کردش پروموت کردن موزیک ویدیو. اون زمان یه اتفاقی که داشت میافتاد، من وقتی خاطرات خودم مرور میکنم با بچه‌هایی که اون دوره فعالیت داشتن، ما 2-3 تا کارگردان داشتیم که اینا نگاهشون نگاه حرفه‌ای بود، بقیه دور همی بود. یعنی مثلا تو رفیق موزیسین من بودی، برمیگشتی میگفتی حسین
ترک مشتی بستم بیا بریم ویدیو درست کنیم. بعد همون شب دوره هم تو خونه، پشت بوم، تو خیابون، تو حیاط دوربین رو روشن میکردیم. خروجی‌های ایران موزیک شد. آره. جلو ترک اومدیم با شکل گرفتن و شروع به کار کردن PMC انگار نگاه جدی شد و جدیت از چه بابت بود؟ چون اونا خودشون شروع کرده بودن فیلتر کیفی کردن، هر کاری رو نمیپذیرفتن با اینکه حتی برای پخش پول داشتن میگرفتن. آدم متوجه شدن که نه بایستی مثلا یه مقدار جدیتر بگیرن، سری استاندارد رو با رعایت کنن. آره این قصه باید خیلی روش جدیت بیشتری خرج بشه. خروجیاش هم چی شد؟ امثال تتلو، توهی، تومه دیگه، آرمین توی FM، رضایا، همه این بچه هایی هن که به واسطه موزیک ویدیوهاشون فن بیس های چند میلیونی درست کردن برای خوش. یاسر حتی به خاطر موزیک ویدیوهاش من فکر نمی کنم اگر هیچ موزیک ویدیویی نمیداد به شهرت و دیده شدن و شناخته شدن امروزش میرسید. تصویر خیلی مهمه، واقعا هم تاثیر داره. آره. و بعد از اون که رسانه های اجتماعی اومد بازیه یه ذره عجیب غریبتر شد دیگه. یعنی من میتونم بگم از 93-4 به بعد که کم کم آدما متوجه این شدن که روی یوتیوب میتونن خودشون کانتنت بذارن، میتونن رو فیسبوکشون بذارن. جلوتر اومدش مثلا 1-2 سال بعد اینستاگرام مهره کلیدی شد، انگار جدیتر گرفته شد و تمرکز بیشتری خود آرتیستا روی این قضیه گذاشتن. حالا مسئله اینطوریه که من آرتیست میبینم که لازمه کارم اینه، از اون ور صنعت نیست که کار مثلا صنفی روش انجام شده باشه، اندازه و حد مشخص داشته باشه، قیمتایی باشه که سالانه داره اون صنف اعلام میکنه. قطعاً یه سری رفتارها شکل میگیره. مثال از اون فضای دوره همی که همه داشتن تجربه میکردن هنوز تفکر مونده. آره. یعنی خیلی از بچه ها ذهنیتشون اینطوریه، مخصوصاً حتی آرتیستایی که شناخته ترم هستن، بیا رفاقتی برای من کار بزن دیگه، برای چی من باید بیام دستمزد کارم رو پرداخت کنم؟ یا حتی یه چیز بدتری، اوکی بودجه بهت میدیم، بودجه ساخته، دستمزد تو نیست توش. آره. تو میتونی برای پروداکشنت هزینه کنی. خود آرتیستام یعنی همین داستانو دارن، یعنی این محدودیت هایی که میگی دقیقاً یکیش عدم همکاری خود آرتیست و خود موزیسین هم هست دقیقاً. خب حالا تو به عنوان یه شخصی که داری توی این فضا فعالیت میکنی، اول مسئله رو بگو و بعد پیشنهادت رو بگو، چون من حیفم میاد. ببین ما اگر این فضا رو کمک کنیم ببریم سمت این که جدیتر گرفته بشه، حتی بچه‌هایی که توی این فضا دارن فعالیت میکنن و اکثرشون مثل خود تو کسایی که آژانس‌ها، برندها رو هوا داره میقاپه تالنت‌ها رو پیدا میکنه، میان سراغشون میگن بیایید وارد فضای تبلیغات بشید. میدونم اگر ما بیایم تلاش کنیم که این فضا جدیت پیدا کنه، نگاه درستری روش باشه، کلی آدم جدید تازه نفس بروز میتونه خروجی‌های چند سال آیندهش بشه. ببین ریشه‌های متفاوتی داره. یکیش بحث شایسته سالاریه که من اصلا نمیدونم ریشش چیه، یعنی سلیقه عوام هست، سلیقه خود آرتیستا هست که بعضا میبینی یه سری کارهای کم کیفیتی میاد که ریشش مثلا اقتصادی یا مثلا بودجه نیست. مثلا آرتیست موزیسینای مجاز هم بودجه دارن هم مجوز دارن، محدودیتاشون خیلی خیلی کمتر، حالا یه سری چارچوب دارن که باید توی چارچوبی باشن. این بحث شایسته سالاریه رو من بخوام ریشه‌ای بهش نگاه کنم نمیدونم حقیقتا چیه که باعث میشه سراغ کارگردانی نری که جنس تصویر خیلی خوب بهتری به تو میده. و الان مخصوصا تو این سالا خیلی این اتفاق افتاد. تو این 1-2 سالا خیلی آرتیستای مجاز دارن با کارگردانا و تصویرسازای غیر حرفه‌ای کار میکنن. شاید برگرده به همون داستانی که
سریع بگیریم انجامش بدیم. چون من آرتیستای خیلی معروف و به نامی رو میشناسم که توی دوستای قدیمیم هم هستن، بعضن اومدن گفتن حالا یکم کم پروداکشن تر این کارو بکنیم. حالا نمیدونم واقعا داستان چیه، چون نه از لحاظ بودجه مشکلی هست نه از لحاظ مجوز. تو بقیه ژانرها هم خب ببین واقعا هیپ هاپ الان توی دنیا توی صنعت موزیک حرف اولو میزنه دیگه، بخوایم صادقانه بهش نگاه کنیم، از لحاظ اجرا، از لحاظ کنسرت، از لحاظ آدینسی که داره. و این قسمت توی ایران مجوز نداره، یعنی تو به عنوان یک سازنده موزیک ویدیو رپ، من وقتی برای آرتیست پاپ، حالا بذار اسم بیاریم که یکم مشخص‌تر باشه، مثال سیروان خسروی کار میکنم یا آرتیست مجاز دیگه کار میکنم، خب مجوزهای بیشتری دارم، تو هر لوکیشنی رو میتونم انتخاب کنم، هر جای شهر که بخوام میتونم تصویر بگیرم. ولی برای یه آرتیست هیپ هاپ بخوام این کارو کنم، حتی یاسر باشه هر کس دیگه ای باشه، نمیتونم این کارو بکنم. یعنی بعضا باید لوکیشن های انتخاب کنم که شلوغ نباشه، یعنی عملا تو یه کانسپتی داشته باشی که توی سطح شهر باشه رو نمیتونی انجام بدی. هیپ هاپ وصله از این بابت به این داستان. توی سطح شهر نمیتونیم کار بکنیم، تو لوکیشن های مختلف یه ترسی وجود داره که ما نمیتونیم با آرتیست زیرزمینی کار کنیم و از این طرف این داستان باعث میشه که خب پولم نیاد تو این قضیه، یعنی اقتصاد قوی نباشه تو صنعت موزیک ویدیو هیپ هاپ. بنابراین شاید هم خیلی هم هیپ هاپیا مقصر این داستان نیستن که میگن بعضا ما نمیتونیم دستمزدی به کارگردان بدیم، چون خب درآمدی ندارن مثل آرتیستا که کنسرت بذارن یا اسپانسری داشته باشن یا از این قبیل. فاکتورهای متفاوتی هست، شایسته سالاری، بحث اقتصادی قضیه و بحث مجوزا. ببین تو نکته‌ای که گفتی، حالا از سیوان مثال زدی، خب من دارم میبینم حتی افراد دیگه‌ای هم هستن که تورایی که دارن برگزار میکنن، کنسرتایی که برگزار میکنن از سیروان هم تعدادش بیشتره. آره. سولدات کردناشون هم بیشتره. آره. مخاطباشون هم بیشتره، ولی نمیرن سمت اون ماجراجویی که امثال سیروان و زانیا رو، حالا پروژه جدید مثلا زانیا دکاموند و این داستانا توی فضای موزیک ویدیو دارن تجربه میکنن. خب تفاوته از چه جنسه؟ یعنی اون آدم پاپستار شناخته شده چرا سلیقش نیست؟ ببین باید برگردیم یه استپ عقب‌تر. اصلا اون شخصیتی که داره همه کنسرتاش سولد اوت میشه کیه؟ اون شخصیتی که همه کنسرتاش سولد اوت میشه توسط کی شناخته شده؟ کی گفته تو اینقدر شایستگی اینو داری که الان بیای این همه اجرا تو سولد اوت کنی؟ یعنی من موزیسینای خیلی خیلی قوی رو میشناسم که الان توانایی گذاشتن اجرا ندارن، توی مجوز گرفتن، تو همه داستانا یه مسیر خیلی پرفراز نشیبی رو دارن رد میکنن. بدنشون زخمی شده، سمت چپ و راست بدنشون اینقدر این بر اون بر خورده زخمی شده و بعضا خیلیشون دیگه خسته شدن از این مسیر. خیلیشون میرن اون ور مرزام، هیچ اتفاقی براشون نمیفته، این یا این ور میمونن و اکسپایر میشن، میرن خلاصه سراغ یه بیزینس دیگه. من برمیگردم به این که آدمای خوش سلیقه اصلا نمیرسن به اون استپی که بخوان با کارگردانای خوبی کار کنن. یعنی خب یعنی لازم مجوزی و اینا داری میگی یا ببین گزینش این آدما، یعنی احساس میکنم مسیر مجوز و انتخاب شدن، سلکت شدن به عنوان یک آرتیست پاپ و مجوزدار برای کنسرت خیلی حجم و سخیفه. یعنی آدم هایی که الان رو استیج هستن رو تو تک و توک میتونی توشون کسایی رو پیدا کنی که واقعا هنر واقعی رو داشته باشن برای اجرای موسیقی. یا بعضن آرتیستای خیلی خوبی هن، من نمیتونم اسم بیارم، ولی خب موزیسین خیلی خوبی هست که دوست منه و من میدونم که این آدم چقدر توانایی داره. بهشم گفتم تو خیلی خفنی، بیسیستت خفنه، گیتاریستت خفنه، درامرت خفنه، چرا محصول نهایی اینه پس؟ و میگه چیزیه که به اصطلاح مارکت میخواد. این مارکت چیو میخواد؟ یه چیزیه که از یه رأس هرمی داره به نظر من تصمیم گیری میشه که چه چیزی الان توی جریان موزیک باشه، چه چیزی نباشه. یعنی داری میگی که مخاطبم ممکنه حتی سلیقش نباشه، ولی چون آپشن دیگه ای نداره مجبوره اون. من میگم مخاطب
چیز دیگه این نمیشنوه، موزیک خوب رو نمیشنوه که بخواد به اون سمت ترغیب بشه که بخواد اون موزیک رو بشنوه، یا اصلا خیلی ریشه‌ای تر از این داستان است. یعنی ذهنیتش میره به یه سمتی، یا یه جوری تربیت شده، یا از سیستم بچگی و آموزش پرورش اینا یه جوری اومده بالا که اون کنجکاویه رو، اون حق طلبیه رو، اون اینکه دنبال یه محتوای عمیق تری باشه نیست، دنبال اون توی موزیک و موزیک ویدیو سطحی تر به قضیه نگاه میکنه. خاطر همینه که همه ترانه ها، یا نمیدونم دنبال تو میگردم، یا نمیدونم عاشق تو همین چیزای سطحیه دیگه، یعنی چیزای عمقی تر چیزی نداره، طرفداری نداره. من بعضا موزیک ویدیوهایی دیدم یا خودم حتی ساختم که خودم هیچ علاقه بهش نداشتم، ولی به واسطه اینکه سطحی تر بودن و نیازی به مثلا کنکاش نداشتن بیشتر دیده شدن. حالا تو به عنوان یه فیلمساز چرا اول از همه شروع کردی با ساخت موزیک ویدیو؟ ببین موزیک چه چیزی برات داشتش توی عالم؟ فکر کنم 17-18 سالگی هم استارت زدی دیگه. آره 17-18 سالگی استارت زدم. و اینکه ببین اون موزیکه به تو یک حسی رو میده که توی تصویر سازیت خیلی میتونی خلاق‌تر اون تصویر رو بسازی، یا اینکه نمیدونم یه دوپامینی تو ترشح میکنه که خیلی جذابه برات برای یک موزیک تصویری بسازی و با ترکیب تصویر و موسیقی تاثیرگذاری شد. آره و خیلی برای من جذاب یکی مثل بود. مایکل جکسون به خاطر موزیک ویدیوهای دهه 70 و 80ش از 8 میلیارد آدم روی کره زمین 6 میلیارد دارن آشنا باشن و میشناسنش و میدونن کی بوده. از طرف دیگه من همیشه این خصلت خالق بودن رو احساس میکردم تو خودم دارم، و همیشه به خاطر همین اگه یک موزیکی میشنیدم، همین مایکل جکسون یا آرتیستای غربی رو میشنیدم، چشم که بسته بود یا ورزش میکردم یا هر چی که بودم، دائما تصویر میدیدم. یعنی الان تو به من بگی که مثلا احمد من داشتم میومدم از خیابون بغل، یه پیرمرده اومد اینو بهم گفت، اینو به من گفت، اینجوری گفت، من دارم اینو تصویرشو میسازم برای خودم. این پیرمرده چجوریه؟ یهو مثلا تو ذهنم یه پیرمرد کچل ساختم، یهو میگی موهاشو نمیدونم اینجوری کرد، یهو پودر میشه یه پیرمرد مودار بهش اضافه میشه. یعنی دائما ذهنم تصویر سازه. بخاطر همین موزیکو که میشنیدم شروع میکردم تصویر سازی، اینا برام جذاب. و اون زمانم که توی ارمنستان، خب بحثی که داشتیم میکردیم در مورد شانس یا حالا اون مسیری که داری، تو ارمنستان که درس میخوندم با صادق آشنا شدم. آشنایی با صادق باعث شد که من قبلش کار تصویر میکردی؟ قبلش کار تصویر عکاسی میکردم و کار گرافیکی انجام میدادم و ویدیو هم میگرفتم، ولی کار حرفه‌ای نبود. و از اونجایی که خیلی اون موقعم کتاب میخوندم، یکم عمیق به مسائل نگاه میکردم و صادقم از این سبک آدماییه که واقعا شعرهای عمیقی داره و من باش ارتباط برقرار میکردم، دیگه با هم تصمیم گرفتیم که چند تا کار با هم ببریم جلو و خیلی جذاب بود. و طبیعتا تو هر کاری رو انجام بدی دیگه دنبال داره اون بقیه کارات هم همون توی همون صنعت میشه. ولی خب موزیک ویدیو به صورت کلی میگم که 20 تا 25% فعالیت من بوده، ولی به خاطر همین داستانی که میگم تصویر و صدا خیلی تاثیرگذارن، بقیه کارهای من کسی ندیده. یعنی خب بیشتر ویترین من موزیک ویدیو بوده. حالا یه نکته جالبی که زد میگی، برای کسی که کارش قبل این تخصصی حرفه‌ای کار تصویر نبوده و توی فضای دانشگاهی با یه خواننده مثلا همکاریش رو شروع کرده، نکته برجسته کارهای اول تو و حتی کارهای فعلی تو از دید من کیفیت کاره. خب کیفیت از چه بابت؟ از لحاظ تصویر، ویژوالی. یعنی تو نگاه که میکنی میبینی کارها انقدر تمیزه، قابا حساب شده است. اگر قصه ای رو داری تعریف میکنی توی قصه گویی سعی کردی باشه، نیومدی اون حالت این که بی حساب کتاب و بی فکر دکمه ریکورد رو بزنی، قشنگ دکوپاژه رو متوجهش میشی، ترانزیشن ها رو بهش فکر کرده، از این پلان میخوام برم اینجا، این اتفاق باید بیفته. خب یه بچه‌ای که 17-18 ساله بوده و این عقبه تجربی رو نداشته چجوری به این رسیده؟ بخوام کلی بگم کنجکاوی است، ولی من همیشه یعنی از این خورهایی بودی که هر موزیک ویدئویی دستت میومد میشستی میدیدی؟ آره ببین من از ساعت 7 تا 8 تا نیم صبح آرندیم چی بود؟ آرندیم این بود که
توی یه سری وبسایت‌هایی که ترمینال موزیک ویدیو و شورت فیلم و کمپینای ویدیویی اینا اصلا ول بودم کامل. و این باعث شد که من یه دیکشنری خیلی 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 با دیتابیس سنگینی تو ذهنم داشته باشم. یعنی فیلم زیاد می‌دیدم، فیلم و سریال که مخصوص شبان بود، صبح هم که هر چی کمپین و موزیک ویدیو بود و هر چیزی بود رو می‌دیدم. یعنی این مدلی بودم که الان این کمپین با این تصویر رو گرفته، مثلا کار لویی ویتون همچین تصویر گرفته شده، پس من میرفتم سراغ این که اون کادر رو چجوری در بیارمش توی تصویرم. اینقدر کنکاش میکردم، یعنی حتی تو فضای دانشگاهی هم این چیزا رو نمیفهمیدم، درست یاد نمیگرفتم، ولی تجربی میرفتم. خب این 20 میلی متر، نه 25 میلی متر، 28 میلی متر، 35 میلی متر. اینقدر امتحانش کردم که شد. رشته دانشگاهی چی بود؟ من 2 تا رشته دانشگاهی داشتم. یه فیلمسازی توی یروان فیلمسازی بود، توی شیرازم گرافیک خوندم. حالا میخوام برسم به همین قسمت که یه دیکشنری کامل، یه دایره المعارف داشتم تو ذهنم، به علاوه این که خودم هم همیشه دوست داشتم یه سری جا خلاق باشم. این دیکشنری خیلی به علاوه این خلاقیت کمک کرد که من این قسمت رو بتونم ببرم جلو. و از طرفی این که گفتم کنجکاوم، توی کاتگوری‌های مختلف خیلی میرفتم و دخالت میکردم. حالا تدوین و اصلاح رنگ و اینا، به اصطلاح تصویر برداری که توی خود فیلم سازی، قسمت گرافیک، مبانی رنگ گرافیک، توی ترکیب بندی، توی مجسمه سازی، منظور از مجسمه سازی حجم، کلا حجم، طراحی فونت، لی‌اوت، کلا هر چیزی که به گرافیک دیجیتال مربوط میشه. و از اون طرف 3D، دنیای 3D رو هم میشناختم، کار کرده بودم توی سری نرم افزارا. کنجکاوی تو توی نرم افزارهای مختلف، توی قسمت‌های مختلفی که ربط به ارتباط تصویری داره، هر چیزی، میتونه اون هنرهای تجسمی باشه، میتونه یه تابلویی تو خیابون باشه، میتونه تابلو فرودگاه باشه، هر چیزی. توی همه اینا دقتم بالا بود، کنکاش میکردم توی رنگش، توی فونتش، توی هر چیزی که به ارتباط تصویری ربط داشت. این باعث شد که یه دایره المعارف کاملی داشته باشم که بدونم با توجه ابزار چجوری میتونم این تصویر رو در بیارم. اون ایده سازی اولی که تو ذهنم بود با ابزاری که توی دایره المعارفم بود باعث شد که این خروجی رو داشته باشه. یعنی صرفا وای نستادی بگی که الان ابزار کار من فقط یه موزیکه و تصویری که میخواد روش بیاد، اومدی اونو خورد کردی، تک تک چیزایی که داری میگی، از فونت، ساوند افکت، سی جی آی، خود قصه، پارامترها و خمیر بازی تو شد که ازشون بتونی خروجی‌های خلاقه درست کنی. درسته. این کاملا اینا میشن ابزار. مهمترین چیز به نظر من تو هنر 2024 سلیقه است. حالا اگه بخوام بیام از بالا نگاه کنم، سلیقه مهمترین قسمت به نظر من. خیلی هستن که ابزار رو دارم ولی سلیقه استفاده رو ندارم. یعنی میخوام برسم به این که مهمتر از این که دست هنرمند چه کاری رو انجام میده، چشم هنرمنده که چشم قوی داشته باشه، چه تو ابزرویشنش باشه، تو آرندیش باشه، چه توی خلق اثر باشه. چشم هنرمند خیلی مهمه. ترکیب یک سلیقه خوب و شناخت خوب نسبت به اون ابزارها میشه یه خروجی خوب از نظر من. تو وقت الان خودتو چجوری به روز نگه میداری؟ هنوز ساعت 7:30 هنوز داری این کار رو انجام میدی؟ هنوز این کار رو میکنم. تو ورکشاپام به همه هنرجوام تو مرحله پیش تولید میگم، یعنی میگم توی انتخاب و طرح ایده خیلی حواسم هست مرز بین کپی و اینسپایریشن رو بهشون منتقل کنم، ولی همیشه 5-6 تا ترمینال رو معرفی میکنم بهشون، فلان سایت فلان سایت فلان سایت. اینا مجله هایی هستن که شما مثل قدیم باید مجله ها رو باز کنید، ورق بزنید، ببینید در دنیای امروز چه اتفاقی داره میفته. یک هنرمندی به هنرمند 60 ساله 50 ساله یا احمد پارسایی که 12 ساله داره این کارو میکنه، یا یه هنرمند 30 ساله دیگه تو فرانسه، تو مصر، تو بنگلادش، تو اندونزی، نگاهش چه شکلیه، چجوری نگاه میکنه به این هنر. اون چکیده شاید 10 سال تجربه اون آرتیست باشه که اون تصویر خروجی اون تصویر شده و تو از این خیلی آیتمای زیادی میتونی یاد بگیری نسبت به این که حالا بری تو دانشگاه و از یه استادی یه سری مطالب رو یاد بگیری که اونا بیسیکن و باید یادش بگیری، ولی اینکه بری یه آرتیستی که کلی هیجانات درونش هست که تو اون استاد دانشگاه نیست، کلی نوآوری هست، از اون اینو ببینی نگاهش نسبت به اون فرهنگی که تو اندونزی هست، مسلمونی که تو اندونزی هست، یا اون آرتیست
هندی که الان مثلا داریم میبینیم چقدر دارن ترند میشن، یا اون آرتیست مصریه چجوریه، یکی تو غرب چجوریه، تو منطقه اسکاندیناوی چجوری، بلوک شرق اروپا، روسا دارن چی کار میکنن. خب تا وقتی که اینا رو نبینی، ابزرویشن این مدلی نداشته باشی، نمیتونی ازشون یاد بگیری. یعنی تو تمام تلاشت اینه که ورودیای خودت رو تازه هم کیفیتش رو بالاتر ببری، هم تعددش و تعداد و حجمش رو بیشتر کنی، چون بهت داره خوراک ذهنی میده برای اینکه توی کار خلاقت بتونی ایده بگیری، الهام بگیری ازشون. من دارم میگم من یک نفرم که قدرت ایده سازی به اندازه خودم دارم در زمان خودم و با این تجربه 10-12 سالی که دارم. یه آرتیست دیگه توی یه فرهنگ دیگه تو 10-12 سالی که تجربهشو داشته یه خروجی داره که من ازش میتونم یاد بگیرم، و این یادگیری از آرتیستا از هم یاد گرفتنشون باعث میشه که این دیکشنری و خروجی هی قوی تر و قوی تر و قوی تر بشه. ببین حالا نکته اینه که تو نگاه میکنی به یک چیزی که صنعت اونور پول توشه، زمان زیاد توشه، محدودیت زمانی، مجوز نداریم و سری باید بزنیم جمع کنیم بریم و این چیزا وجود نداره. لحاظ امکانات و تجهیزات، حالا همه چی توی ایران هست ولی اونجا 100% راحت تره دیگه پیدا کردن و مال کردن. اینها رو ورودی دادی و بعد هی میای خودت رو قرار میدی توی چارچوبای از این جنس. من نمیتونم ایده مثلا این مدلی داشته باشم چون نمیتونم سطح شهر برم فلان کارو بکنم، یه محدودیت. آره. باید زیرزمینی جمعش کنم، باید ارزون جمعش کنم، بودجه نداریم، زمان نداریم. بعد آرتیستا، آدما، اگه مدل هست، بازیگر هست، آمادگی بدنی اونا رو نداره، تخصص اونا رو نداره. درست. اینا رو چجوری اون ورودی عالی که از دید خودت الهام بخش بود رو داری تبدیل میکنی به خروجی‌ها؟ ببین یادگیری خیلی مهمه که منتور خوب داشته باشی یا مستری داشته باشی که از 10 باشه. خب من اتفاقا به هنرجوام میگم اگه یه نفر گفت که مثلا الگوی من تویی، میگم هیچ وقت از من نیا یاد بگیر. همون حرفی که قبلا بهت زدم، من کاری خروجی ندادم که بیشتر از 5.5-6 از 10 بهش امتیاز بدم. پس بنابراین تو نمیتونی منو الگو قرار بدی که بری یه کار خوب انجام بدی. تو باید بری کسی رو الگو انتخاب کنی که 10 از 10 و تمام این محدودیت ها رو نداره که بتونی از اون مثلا یه 5.5-6 بکشی بیرون. مثلا اون کارا رو هی فیلتر کنی. خب آره مسلما نمیشه اون تجهیزات و اون به اصطلاح اون قدرت تولید و تدارک و این چیزا رو نداری، ولی خب بهتر از اینه که از یه نفر یاد بگیری که توی ایران با همون محدودیت هست که 6 از 10 تو هم بتونی تو بشی 3 از 10 بهتره که از اون مستر یاد بگیری. این بهتره. و اینکه خب مشخصه دیگه، تو وقتی یک ویدیویی رو داری میبینی اصلا از بلوک شرقه یا از اروپا یا هر جای دیگه است، میدونی که اینو میتونی اجرا کنی یا نه دیگه. یعنی مسلما بعضی از ویدیوها رو که میبینی فقط داری میگی که خیلی خوبه و نمیری سراغ این که مثلا ازش اینسپایرشن داشته باشی. یه چیز جدیدی که من دارم میبینم مخصوصا بعد پندمی، یه نسل تازه نفسی به موزیک ویدیو سازامون اضافه شده. بچه‌هایی که 17-18 ساله دیگه ماکسیموم 22 سالن و نه سواد دانشگاهی و آکادمیک دارن تو فیلم سازی، نه اون فضا تجربیه رو دارن، ولی خروجیاشون خیلی پیشروه، خیلی عجیب غریبه. ما به خاطر همین نداشتن تحصیلات آکادمیک، نداشتن یه مستری که چارچوبا رو بگه، بیسیکا رو بگه، الان آرتیستای جدیدی که داریم پرفراز و نشیبن، یه کار خیلی خفن و میبینی یه کار ضعیف‌تر میبینی و این نداشتن ثبات دقیقاً به خاطر همین داستان است. کارا میبینی معمولاً تمیز نیست ولی پر از نوآوری، پر از خلاقیت، پر از کاراییه که مثلا منی که الان شبیه یه آهن 24 شدم که هر چقدر چکش بزنی من شاید از اون چارچوب بیرون نیاد، اون آرتیست جوونه داره این کارو میکنه و کیف میکنم وقتی اینا رو میبینم و چقدر دوست دارم که یه فضای آکادمیکی باشه برای همین جوونا که بتونن اون تمیز نبودن تصویر، این چیزی که من بهش میگم تمیز نبودن تصویر رو، این رو هم یه اضافه کنن به کارشون و دیگه همه چیز بره. من احساسم اینه که اینا انقدر سوار رسانه، انقدر خوراک خوب دارن که ذهنشون تازه داره شکل میگیره. برم تجربه کنم اون ورودی، همون نکته‌ای که خودت داری میگی که من دائم خودم رو بروز میکنم، اونا انگار توی اون فضا فعلا هنوز به جایی نرسیدن که قدرتش رو هم پیدا کرده باشن، علاوه حرفه‌ایگری اسم و رسمی برای خودشون
دست و پا کرده باشن که وقتی یک آرتیست هم میاد سر پیشنهادشون، سر ایدهشون بجنگن باش و بتونن کار خودشونو بکنن. که من احساسم اینطوریه که وقتی روند رو دنبال میکنم، مثلا فلان آرتیست همه موزیک ویدیوهاش یک المانای ثابتی داره، یک چیزی داره. با این که کارگردان داره عوض میشه، تو داری اون تکرار رو میبینی، متوجه میشی که این نظر شخص خودشه، هی داره ورود میکنه به قضیه. درست. خب شخص تو برام جالبه از یک جایی به بعد، حالا من نمیدونم روی خوششانسی بوده، روی چه چیزی بوده، وقتی رفتی با تاپ لولا، با سوپر استارای حوزه، با سیوان کار کردی، با یاس کار کردی، با موئر کار کردی، با این بچه‌ها که شروع کردی کار کردن، انگار دیگه یه سری کسایی که میخواستن بیان نظر خودشون رو وارد ایده تو، وارد پروژه تو کنن، غلاف کردن. انگار که اصلا دیگه نیومدن سمتت، یا پیشنهاد ندادن، یا دیگه تو وای نستادی حرف آرتیست رو 100% گوش بدی، برای ایده خودت جنگیدی. این چیزی که من دارم احساس میکنم درسته یا غلطه؟ ببین درسته، ولی خیلی باز بحث عمیق تره. یعنی من 17-18 ساله از بابام یاد گرفته بودم که برای این داستانو بجنگم و خب این خصلتایی بوده که مثلا از بچگی داشتمش. و تو فضا، ببین این که میگم فضای آکادمیکی برای مثلا این همین جوونا نیست. اگه یک فضای آکادمیک خوب بود برای مثلا برای بچه‌هایی که 17-18 سالشونه، دور هم جمع بشن، با هم معاشرت کنن، در مورد این داستانا حرف بزنن، استادای خوبی باشه که بهشون چی میگن بیزینس پلن‌های درست بده، بگه این مسیر مذاکره با کارفرما یا اون موزیسین به این شکله، به این شکله. اینا اگه این فضا وجود داشت، کارگردانای ما همین جوونایی که میگی فقط بحث تصویر و اون خروجی هنره رو خوبن، بقیه داستانا من تفکر ندارم، قبول دارم. آره ضعیفه. و این مسیری بوده که حالا خوششانسی بوده یا هر چیزی، یا خودم رفتم تو فضای آکادمیک، خودم رو به زور جا دادم. البته استادایی هم داشتم و منتورایی هم داشتم که دقیقاً این اخلاقیاتشون هم گرفتم. مثلا استاد فیلمنامه نویسی داشتم توی ارمنستان که خیلی چیز ازش یاد گرفتم. بیشتر من آدما رو مثلا میگم استاد فیلمنامه نویسی یا مثلا منتور، کسایی نبودن که فقط فیلم سازی ازشون یاد بگیرم. من همه آدما و آرتیستای اطرافمو جوری انتخاب میکنم که ازشون زندگی کردن یاد بگیرم، فقط بحث تصویرسازی نیست. یعنی تو معاشرتم با آدما زندگی کردن رو باشون یاد میگیرم. مثلا استاد فیلمنامه نویسیم شاید خیلی از این چیزایی توی بیزینس رو بهم یاد داده باشه، یا مثلا بعضن کسایی که حتی زیست خلاقه رو ازشون داشتی یاد میگرفتی، به اینکه کار خلاقه رو یاد بگیری. و آدمایی که بیشتر باشون معاشرت کردم یا بیشتر بهشون گوش دادم. یعنی حالا طرف میتونه یه نویسنده باشه که تو پادکستاش حرف میزنه، یعنی یه طرفه بوده این داستان، ولی ازش یاد گرفتم. تو مسیر زندگیم فهمیدم که این مسیر درست است و اون مسیر رو انتخاب کردم. یه چیز جالبی که توی این دورانی که داری کار میکنی برای من نظرم جلب شد بهش، تو از ارمنستان اومدی یه تایم ایران بودی، بعد رفتی امارات. نه، از ارمنستان رفتم امارات. مستقیم رفتی امارات. در کنار کار موزیک ویدیو وارد فضای تبلیغات هم شدی، درست میگم؟ آره. چه تفاوتی داشت برای کسی که داشته موزیک ویدیو کار میکرده؟ آیا اصلا تفاوتی داشت؟ چه چیزایی رو از فضای اینور یاد گرفتی بردی اونور؟ توی موزیک ویدیو ببین ترکیب صدا و تصویر، اون ذهنیتی که موزیک وقتی بالا میره پایین میاد، کجا باید توی تصویر همزمان با موزیک انرژی بیشتری بدی، کی قرار سکون بدی، کی با این احساسات مخاطبت درگیر بشی، چیزی بود که از موزیک ویدیو من بردم توی کار کامرشیالم. یعنی انتخاب موزیکام، فضا سازی صداها و اینا نقطه قوتی بود که توی کار ویدیوم هم اصلا تو کار کامرشیال کار کامرشیالا بهم میگفتن که وجود داره. و اینکه تفاوتشون هم این بود که خلاقیتت بیشتر میشد به نظرم، یا حداقل تو اون داستانی که من داشتم تاثیرگذاری رو مخاطب و انگار عمیق‌تر یاد میگیره. ببین تو وقتی موزیک ویدیو داری کار میکنی، بخوای یا نخوای باید برای موزیک تصویر بسازی.
و فلسفه موزیسین حتی اگه بهت نگه چی کار بکن و چی کار نکن، که اکثر ویدیوهای من کسی بهم نمیگه، ولی اون تأثیر رو با کلامش توی موزیکش میذاره دیگه. طبیعتا تو داری برای اون موزیک ویدیو میسازی، ولی توی کار کامرشیال کلا خلاقیتت بیشتر بود و چیزای بیشتری رو که تو ذهن خودت بود میتونستی پیاده سازی کنی. بچه چیزایی اونور یاد گرفتی که اینور تونستی ازشون استفاده کنی؟ یعنی تفاوت فضاه چه چیزایی اونور برات داشت؟ ایدئال گراییه، اینکه یک تصویر 3 ثانیه‌ای خیلی مهمتر از چیزیه که تو باید توی یک موزیک ویدیو همینجوری بگیری و بری. اون تمیز بودن تصویره توی موزیک ویدیو هم اومد بیشتر شد. یعنی الان اگه بهت کارهای مثلا 17-18 سالگی منو ببینی، مثلا کیفیت دوربینا و اینا قشنگ معلوم میشه تصویر جنسش فرق کرده. دوربینای سونی بودن، دوربینای مثلا حتی DSLR بودن اون موقع که میرورلس نه. آره ولی دوربینای DSLR بودن. الان دوربینای سینمایی، لنزای سینمایی. آره دیگه الان دیگه زیر یک مثلا دوربین مثلا زیر رادیو الکسا نمیشه تصویر رد کرد، یعنی دیگه نمیتونی. یعنی اون ایدئال گراییت اونم برای منی که کیفی ذهنیتت اونطوری شکل گرفت که من اصلا به یه سمتی رفت که دیگه تو فتیش اکویپمنت داری دیگه. باید اکویپمنت خوب داشته باشی تصویر بگیری و واقعا مهمه. یعنی میدونم میشه یک تصویر خیلی خوب و بدون تجهیزات ساخت، ولی از جمله اون آدمایی هم که میگم تا هست باید استفاده کنی، باید به بهترین شکل تا جایی که میتونی بلند پرواز باشه توی اکویپمنت، بری و بهترین چیزی که تو مارکت هست رو بگیری و با اون تصویر برداری کنی، بهترین لنز و بهترین دوربین و چرا که نه. بعضا خیلی هم ترسشو دارن، یعنی من میترسن که الان این تجهیزات خیلی سنگینه و فعلا بحث پولی نیست. یعنی خیلی ها الان تو مارکت موزیک ویدیو آخه یه چیزی الان اینطوری گفتی، من اگه اشتباه نکنم تعداد الکسا و مین الکسایی که توی ایران ها یه مقدار از تعداد تجهیزات و امکانات دوربینایی که وجود داره توی کانادا، که کشوری که داره اون همه سرویس پروداکشن تازه میفروشه به همه جای دنیا، فیلمسازی‌ها داره توی استودیوشون شکل میگیره، با یه درصد خیلی کمی برابری داره. ولی خروجی که اونا دارن میکشن کجا؟ و آره من عدد آمار بخوام حساب کنم که واقعا نمیدونم بحث ایران و کانادا رو، ولی خب خیلی زیاده اکویپمنت های خوب تو ایران. یعنی حالا بخوایم بگذریم از پاناویژن و کلاس اس فیلمسازی، تو کلاس A فیلمسازی اکویپمنت ایران واقعا خوبه و با حتی قیمت خیلی کمتر. بله 1/3 ترکیه، 1/5 امارات یا اروپا. آره دقیقاً درست میگی، خروجی متفاوت. بچه‌ها بلد نیستن خروجی بکشن ازش بیرون، در دسترس نبودنشونه. به خاطر همون داستانه که گفتم، محدودیت‌های اقتصادی شاید باشه، یا اینکه جرأتشو ندارن، یا بعضن فقط به فکر پشت دوربینن. این هم خیلی مسئله مهمیه که تو هم موزیک ویدیو ایرانه، هم توی صنعت کامرشیال ایرانه، تبلیغاتی و بقیه داستانا، همه درگیر پشت دوربینن، اصلا حواسشون به جلو دوربین نیست. یعنی چی؟ یعنی اینکه تو جلو دوربین چه اتفاقی داره میفته، از لحاظ نورپردازی، طراحی صحنه، بازی گرفتن از اون بازیگر، انتخاب کست، انتخاب کرو، اصلا به این چیزا توجه نمیکنن. وگرنه از لحاظ اینکه مثلا الکسا برن تجهیزاتو، الکسا الف هست، الکسا الف مینی، همه چیز در دسترسشون هست، ولی خروجی نمیتونن بکشن بیرون. به خاطر اینکه به این فکر نکرده خب اوکی من دوربینمو این کاری کردم، صدامو این کاری کردم، برای نورپردازی بیام یه تکنیک و یه تفکر و یه خلاقیتی به خرج بدم. فکر میکنم مثلا ابزار رو که فقط داشته باشن کافیه. آره و اون همون بحث سلیقه هم مطرحه که میگم اون سلیقه هم باید یکم قوی تر بشه و اون تعامله با آرتیستای بیشتر باعث میشه که تو مثلا اگه توی فضای آکادمیک باشی، شاید با یه نفری روبروشی که علاقه زیادی به نورپردازی داره و با اون دوست چی نورپردازی ازش یاد بگیره، اون تصویرسازی از تو یاد بگیره و این تعامل زیاده بین تو و یه نورپردازه. ما الان بعید میدونم مثلا یه کارگردانی باشه که خیلی معاشرت‌های زیادی با یه نورپرداز داشته باشه، یه طراح صحنه داشته باشه، یا با آرتیست مجسمه ساز داشته باشه، یا آرتیست گرافیست داشته باشه، ازش مبانی رنگ یاد بگیره. این تعامل‌ها کمه به نظرم. این تعامل کم باعث میشه که سلیقه‌ها فقیر بمونه، پول بمونه، یعنی خیلی ریچ نشه و خروجیش میشه نهایتا همین که میگی. خب حالا برای شخص تو که کارت رو توی فضای خارج از ایران استارت زدی،
و بعد تو امارات با برندهای بین‌المللی کار کردی، پروژه‌های بین‌المللی داشتی و شخص تو چه جنسی بوده؟ چه چیزایی و تو اون فضا و تو اون همکاری‌ها به دست آوردی که تأثیر داشته تو خروجیت؟ من سعی میکردم انتخاب پروژه‌ام صحیح باشه، انتخاب آدمایی که باشون قرار کار کنم صحیح باشه، همکارایی که دارم، کارفرماهایی که دارم. و اگه یک نفری رو میدیدم که خوش سلیقه است، هنرمند خوبیه، نگاه، همون بحث نگاه خوبه، نگاه خوبیه، چنگالامو فرو میکردم بهش و همینجوری بهش میموندم، ازش چیز یاد میگرفتم. حالا اون آرتیست میتونه معمار باشه، اون آرتیست میتونه یا آشپز خوب باشه، اون آرتیست میتونه مجسمه ساز باشه، نه همه اینا خوراک خلاقه و ایده پردازی و الهام برات داشته. آره. من از اینا چیز یاد میگیرم، همه‌شون توی تصویرسازیم تأثیر دارن. اینکه الان ترکیب رنگ اون لباسه با بک‌گراند چه وزنی رو داشته باشه از یه طراح پارچه میتونم یاد بگیرم. اینکه اون بازیگر چه فرمی رو بگیره که چه احساسی رو منتقل کنه، شاید از مثلا یک اثر مجسمه سازی باشه یا از این نقاشی باشه. یعنی تو یک دائما داری همه چیز رو مشاهده میکنی و اون چیزی که داری مشاهده میکنی و میگی چقدر خوبه این، از اون یاد میگیری و اونو به صورت حالا توی ژانر خودت، تو صنعت خودت خروجی میدی. اون میشه طعم خوبی که الان داریم در موردش صحبت میکنیم. خیلی نکته جالبی رو داری اشاره میکنی. به ما آدما کارگردانای شناخته شده مهمی داریم، مثلا مثل اسپایک جونز، مثل دیوید فینچر، مثل ریدلی اسکات، تونی اسکات. اینا موزیک ویدیو بودن، بعد رفتن تبلیغات، بعد اومدن سینما. الان داشتی بحث معماری رو مثلا میگفتی فلان معمار، فلان آرتیست. یکی از برجسته ترین نکات فیلمسازی فینچر معماریه، نورپردازی معماریه، عکاسی معماریه، خود فضا، شخصیت یک ابنیه، ساختمان، بخشی از استوری تلینگشه. حتی من همین سری که داشتی اینا رو میگفتی تو ذهنم داشتم مرور میکردم، میدیدم که قبل مثلا فیلم ایلین 3 من یه سری کار از این دیده بودم که فضای تبلیغاتی بود، موزیک ویدیو بود و معماری برجسته بود. و بعد که اومده مثلا فیلم بلند اول خودش رو کار کرده، چقدر از اونا داشته الهام میگرفته، چقدر آزمون خطاهای خودش رو اونجا پس داده، یاد گرفته، شناجش اصلا شکل گرفته، شناجش اونجوری شکل گرفته در مورد چیزایی که دوست داره، علاقه داره و فکر میکنه که اینا چیزایی هستن که میتونه تو کارش تاثیرگذار باشه. شناجش اونجوری شکل گرفته و اونم چیزی نیست جز تراوشات ذهن یا آرتیست دیگه، از چیزایی که یاد گرفته دیگه خروج میده. دقیقاً همینطور داری درست میگی. حتی میتونی مثلا نگاه این مدلی هم داشته باشین. دیوید فینچر یا هر آرتیست دیگه که میگه همچین معاشرایی داشتن 100%. چون فینچر که نمیتونه فیلم سازی یاد بگیره، هم معماری یاد بگیره و من خوراکم اینه. یعنی یک آرتیست 70 ساله، یه معمار 70 ساله، یه جینیس 60 ساله، آدمایی که مسن‌ترن و یک تجربه زیسته و یه بشینم باهاشون درتون معرف زنده است دیگه، بیای خوراک دیگه. تو دیالوگ باهاشون کلی چیز میشه. من بعضا خیلی از دوستان میگن تو چه حوصله‌ای داری میشینی با فلانی صحبت میکنی؟ میگم اون خیلی فرصت بزرگ در اختیار من داره میذاره که از چکیده زندگیشو داره به من یاد میده. اینه که مثلا این تجربیات من دارم، تجربیات 40 50 ساله یه آرتیست رو تو 4 5 ساعت، حالا کلشو که نمیتونم یاد بگیرم، ولی خیلی از این چیزایی که خودم شاید توی 30 سال به اون برسم و دارم تو 4 5 ساعت ازش یاد میگم. 4 5 ساعت فلان جینیس، 4 5 ساعت فلان یه معمار، یه نقاش، اینا خیلی میتونه به این دیکشنری من تقویت کنه که من اونو توی ابزارم استفاده کنم. خیلی خوبه. ببین ما تو صحبتمون یه اشاره ریزی داشتی که چیزی که از بیرون دارن از من میبینن به عنوان کسی که کار کامرشیال انجام میده، موزیک ویدیو میسازه، 25% 30% فعالیتایی که من دارم انجام میدم. بله. چی کار داری میکنی غیر از این کارها؟ به من قسمت خیلی زیادی از فعالیت هم توی این چند سال اخیر توی حوزه برنامه نویسی و تولید نرم افزار پلاگین برای فیلمسازا بود. یعنی از پریست های رنگی بگیر که حالا ما بزرگترین پلاگین و بانک پریستی رنگی رو توی دنیا داریم،
تا برسه نرم افزارهای شرکتتون منظورته؟ بله تا محصولات تایپوگرافیک توی پریمیر، محصولاتی که موشن گرافیک میسازن، محصولاتی که برای کلابریشن بین فیلم ساز و هر چیزی مربوط به نرم افزارهای فیلم سازی توی اون حوزه فعالیت داشتم و خب مدیر تولید بودم، مدیر فنی بودم و این فعالیتایی بودن که بیشتر نمیتونستیم نشونش بدیم به واسطه ایرانی بودنمون خیلی پرزنتش نمیتونستیم بکنیم. بخاطر همین هم بود که یه مدت از فعالیتایی که خروجی هنری داشته باشن و کمتر داشتم و از طرف دیگه هم فضای تبلیغاتی بود و یه کاری هم دارم میکنم حالا در زمینه اول فیلم کوتاه بعدم فیلم بلند. بعض اون دغدغه فیلم سازی رو داری؟ آره اون دغدغه رو دارم و از طرفی هم اون خالق بودنه که در موردش صحبت کردم از بچگی داشتمش دائما میره سراغ موضوعای مختلف توی هنر. علاقه‌ای که دارم بهت گفتم که مثلا معاشرهای مختلفی انتخاب میکنم به خاطر علاقه‌ام به اون هیتاست. علاقه عجیب و غریبم به فرشای قدیمی ایرانی منو میکشه به اون سمت، به غذا منو به اون صنعت میکشونه، به هر چیز دیگه کاری ای کردی الان؟ چون چیزی تو ذهن من نیومد. تو زمینه چی دقیقاً؟ مثلا در مورد فرش. آره در مورد فرش کاری کردم. مثلا خیلی دوست دارم یه پارتی از زندگیم برم معمار بشم. آره بعد در این این معمار داری میگی مثلا یکی از خروجیات من خاطرم هستش که معماری اسلامی توش بولد بود. کدوم کارم؟ ولی درست میگی همه اینا نتیجه اون ابزرویشن از علاقه است به اون داستان. یه کاری بودش که دونده 3 تا دونده داشتم میدویدن. آره خب ببین این حساب قاب بندی‌ها، آره حرکت دوربینا. آره دقیقاً. و اون فرمی که تو از معماری میخوای تو میدونی که تو اون فضای یک جنس معماری بروتالی میخوای. میری از ورزشگاه تختی بود اونجا و اون معماری بود که خب قبل از انقلاب حضور ذهن ندارم، خب یه معمار خیلی معروفی اون کار کرد ولی میدونستم که یه همچین چیزی میخوام و خب اون شناختم نسبت به معماری و معاشرتم با معمارا و بعضن حالا تو اون کار مشورتی نگرفتم ولی تو بقیه کارام یه تماس، یه ویدیو کال، من یه همچین فضایی میخوام به دوستم میگم. میگه خب برای این کار مثلا چی میخوای؟ میگم بروتالیسم میخوام. میگه خب اینجا رو داریم، اینجا رو داریم، اینجا رو داریم، اینجا رو تو کرمان داریم، اینجا رو تو تهران داریم، اینجا رو اینجا داریم و میرم نگاه میکنم و اون لوکیشن رو انتخاب میکنم. نمیرم اون فضای دونده یعنی توی اون دیالوگا و آرندیا و دیدنه و کتابخونه شخصی خودت رو تنوعش رو بالاتر بردن و پربار کردنش یک تصویرهای کلی پیدا میکنی. آره اون به عنوان دیکشنری بود. ایده میاد بعد با همون معاشرین خودت طرح میکنی اونها. دقیقاً اون دیکشنری یه چیز کلی رو بهتون میده تو دایره المعارفت میچرخی من اینو میخوام میاری بیرون تو اون آرندیه بیشتر با دیتیل بیشتری میری سراغش. این خیلی کمک میکنه چون کارگردان کار اصلیش به نظر من اینه که باید به همه حوزه‌ها اشراف داشته باشه، نه اینکه بخواد بره انجام بده. وگرنه اگه بخواد بره بگه این کارو من میکنم این کارو من میکنم چند تا احمد پارسه کوچولو میشه که تو همه حوزه‌ها داره دخالت میکنه. باید بدونه چی میخواد و اونو از به اصطلاح مجری اون زمینه بکشه بیرون. حالا طراح لباس باشه، طراح میکاپ باشه، هر چیز دیگه که باشه. یه نکته جالبی هم نظرم جلب کرد اینکه داری توی فضای تولید پلاگین پریست فعالیت میکنی. منو متوجه این میکنی که این ذهن دقیقی که ترانزیشن ها رو داری میبینی درست در میاد. به قول معروف سکته نمیندازه علاوه حسی مخصوصا. انگار اینور یه همپوشانی جدی با اونور داشته که این دوتا رو تونسته به یه زبان درستی به یه خروجی برسونه. درسته. ما بعضا الان بحث ترانزیشن رو کردیم. من بخوام حالا از اون کلی نگریه بیام یکم با دیتیل صحبت کنم که بچهای فیلم سازم یکم بیشتر متوجهش میشن. اینی که خب ما اصلا میایم میگیم چه نیازی داریم الان، فیلمسازا چه نیازی دارن. بعضن شاید خیلی از ترانزیشنایی که بچه‌ها دارن تو ایران کار میکنن ما اصلا شرکت ما ساخته باشه، مثلا فایر برن ترانزیشن ها یا پانچ هولا یا ترانزیشن خیلی مثل ترانزیشن نوری. این مدلیه که تو توی فیلم سازی توی اون یک ثانیه‌ای که توی یک فیلم 3 ساعته رد میشه، مثلا میبینی طرف اومده قطرات آبی رو توی 1 ثانیه برای یه ترانزیشن استفاده کرده، یک آتیشی رو برای توی 1 ثانیه استفاده کرده، حالا
اون ذهنیتش این بوده که توی دنیای حرفه‌ای من میتونم با این باجتم اینو بسازم، ولی اون فیلمساز مستقلی که خودش تک و تنهاست نمیتونه اینو بسازه. من چجوری اونو بدم به اصطلاح به اون فیلمساز مستقل؟ اونو من میام با تجهیزات حرفه‌ای میسازم، ترانزیشنش میکنم، توی قالب $29 $39 میفروشم به اون فیلم میکر که نخواد بره وقت بذاره، هزینه بذاره، اونو تولید. این چون از اون بیسیک خودت شروع کردی، نیازها رو کامل میشناسی. آره دقیقاً همون بحث. باز برمیگردیم دایره المعارفه. تو میدونی الان این زیبایی این تصویر چقدر خوبه و میدونی که اینو کسی نمیتونه در بیاره. مثلا اون فیلمساز مستقل 18-19 ساله میخوادش ولی نمیتونه درش بیاره. مثلا الان دیدی که خیلی ترند شده آنالوگ و کودک و بله. جنس تصویر فیلم. خب ما اومدیم یه محصولی رو ساختیم که به اصطلاح 3 تا المان فیلم رو داره. یعنی توی فیلم رنگ مطرحه، گرین مطرحه و لتر باکس مطرحه. اون فریم دور بله. فیلم‌های آنالوگ. ما اومدیم یه دوربین آنالوگ گرفتیم. خب هر کسی دسترسی نداره به اون. لایه خاکستری گذاشتیم، گرینش رو خروجی میگرفتیم که فقط با یه لایه عوض کردن بتونه اون گرینر رو داشته باشه. رنگای آزمایشگاهی کودک مثل دیلایت ها و نورایی، فیلمایی که تو شب استفاده میکنن مثل پورتا و اینا رو آزمایشگاهی خروجی گرفتیم، اون رنگا رو ساختیم، فریما رو نشستیم دستی توی نرم افزار رو ساختیم. و یعنی واقعا همه چیز آنالوگ و دیجیتال کردید؟ ببین ما یه کاری کردیم همه چون الان داری در مورد جنس تصویر نگاتیوهای مختلف صحبت میکنی. آره من تمام نگاتیوهای کودک و فوجی و ایلفورد و اینا رو آزمایشگاهی اومدیم از مثلا میگفتیم خب خروجی دوربین اسلاگ اینه و تبدیلش کردیم مثلا به کودک، یا مثلا رد اینه تبدیلش کردیم به کودک. اون رنگ رو، اون گرین رو، اون لتر باکس رو توی یک پلاگین خیلی خوشمزه و خوشگل یوزر فرندلی ساختیم که فقط با یک کلیک تو میتونی مثلا رنگ‌های مختلف رو داشته باشی، گرین‌های مختلف 16 میلیمتر داشته باشی، 35 میلیمتر داشته باشی و اون لتر باکس مثلا لتر باکس دوربین 8 میلیمتر 514 ایکس ال باشه، 16 میلیمتر بولکس باشه. اینا همه رو ساختیم و خب یه فیلم ساز مستقل نمیتونه بیاد یک فیلم گرون قیمت رو بگیره برای 3 دقیقه خروجی که دوربین آنالوگ داره یا اصلا ظاهرش کنه، یا اصلا صنعت پرهزینه آنالوگ. و تو میتونی با یه آیفون یا یه دوربین سونی معمولی اون فیلم رو بگیری و تبدیلش کنی به فیلم با $29 مثلا با $39. تو صحبتات یه اشاره کردی بچگی ذهنیت دنبال هنرهای مختلف بود. تو بچگی دوست داشتی کنجکاوی کنی در مورد معماریه، در مورد فرشه، در مورد غذاه، با آدم‌های بزرگتر از خودت بشینی دیالوگ کنی. تو توی چه پلتفرمی رشد پیدا کردی که این دغدغه‌ها برات شکل گرفت به وجود اومد؟ آیا بک‌گراند مثلا خانوادگیت فضایی که آرتیستن توی اون فضا هستن؟ نه اصولا خانواده ما که بیزنسمنن یا فعالیت تجاری دارن بیشتر. ولی بچگی اصلا چه جنسی بود؟ خیلی معمولی. یعنی از این بچه‌های مثلا نرد بودی، دوست داشتی هی چیزای مختلف یاد بگیری، از اون بچه‌های خالق بودی دائم یه کاغذ سفید و یه ماژیک و اینا؟ آره بیشتر. ولی خب میگم که سعی میکردم خیلی استیبل باشم، یعنی اونجوری مثلا بچگی سینوسی خیلی بالا پایینی نداشته باشم و اصولا هم آدم چارچوبدار و محتاطی بودم، ولی خیلی کنجکاو بودم نسبت به اینکه چجوری ساخته میشه. مثلا یک تصویری میدیدم، یک نقاشی میدیدم، درگیر مثلا من یادم همیشه یک نقاشی که میدیدم مثلا سنم خیلی پایین بود، همیشه باید دست میکشیدم روش، یا یک فرشی رو میدیدم دائما به ترنجاش نگاه میکردم، به حاشیه‌اش نگاه میکردم، اینکه میپرسیدم این رنگ جوهره، رنگ گیاهیه، اصلا 80 سال پیش رنگ بنفش نبوده، مثلا پاپیش میشدم که این رنگ بنفشه از کجا اومده. خیلی به طریقه ساخت اهمیت میده. هنوز تا هنوز هم همین جوریه. یعنی مثلا یه نفر پیدا میشه بهم میگه این ظرف چوبی، هی اگه مثلا یه نجاری پیشم باشه بهش میگم که اینو چجوری مثلا کرو دادی، ابزارش چیه. و همیشه هم این مدلی بودم. حالا یه طرز تفکری دارم که خودم باش مخالفم،
این رسیده به یک بیماری خیلی خفیفی که مثلا اگه یک نفر رو ببینم داره یک کاری رو انجام میده، دارم فکر میکنم قبل از اون چه کاری رو انجام داده و داره میره که چه کاری رو انجام بده. یعنی همین چیزی که بهت میگم کنجکاوی فضولیه توی این کارا به این رسیده و این باعث میشه که تو یه ذهن شلوغ پر دیتایی داشته باشی که بعضا یه سری چیزای اساسی رو گم کنه. این معایبشه، خوبیاش هم چیزایی که خودت گفتیه. یه نکته جالبی اشاره کرد تو صحبتات این بود که من نوجوان که بودم موزیک که گوش میدادم ذهنم شروع کرد تصویر سازی کردن. الان داری میگی که مثلا آرتورک فلان آرتیست رو میبینم، کارهای دیگه‌ش رو ندیدم، برای خودم تجسم میکنم کار قبلیش چه جوری ممکنه بوده باشه، کار بعدیش چه جوری ممکنه بوده باشه. آره. یعنی ذهن ویژوالی تصویری انگار روت کامل سواره و بعضا هم درست حدس میزنم. اصلا این توی بیزینس هم خیلی تأثیر داشته، حالا اونو برمیگردیم بهش. یعنی وقتی دارم با یه نفر نگوشیت میکنم یا بودم با تو حرف میزنم، تقریبا 7-8 ثانیه بعدشون احساس میکنم چی میخوای بگی و 90% درست در میاد. توی به اصطلاح آرت هم همین جوریه، یعنی میدونم خط فکری فلان کارگردان چه جوریه. یعنی زیر 5 ثانیه یک موزیک ویدیو یا یک فیلم کوتاه یا یک فیلم بلند رو 5 ثانیه 6 ثانیه ببینم میگم این کار فلان آرتیست. حرکت دوربینش، استفادهش از لنزا، شناسنامه‌اش. خیلی به جزئیات دقت داری؟ ضمیر ناخودآگاه همه. آره ضمیر ناخودآگاه همه. یه انقدر مثلا دیتابیس قوی شده. آره این دیتابیس قویه خیلی کمک زیادی توی تصویرسازی بهم کرده. یعنی اینکه من الان دارم تو رو میبینم با یه لنز تله 130 میلیمتر تو رو میبینم، بسته چشمتو دارم میبینم، قسمت‌های مختلف اونجا میبینم، این فضا رو میتونم شکل‌های مختلفی دور پردازی کنم. به خاطر همین مثلا باعث شده سرعتمو بیشتر کنم توی فضایی برم برای تصویرسازی توی 15 دقیقه 20 دقیقه شاید بتونم اون تصویر خوبمو در بیارم. مثلا با یاسر یک کاری رو ما انجام دادیم، به خاطر همون محدودیت‌ها 6 ساعت کلاً برای طراحی صحنه، نورپردازی، اجرا، همه چی 6 ساعت وقت داشتیم. کدوم کارش بود؟ بند نافت خط صاف تو پارکینگ بود. آره اون کار فقط تو 6 ساعت بسته شد کلش؟ یعنی اون تیکایی که دنسر هم بود؟ همش 6. نه بابا. آره همشون تو 6 ساعت بسته شد و این قابلیت باعث شد که سریع، یعنی همه تصویرای اون ویدیو رو من الان بیارم برای تو بذارم همشون قابل استفاده است. این باعث شده که سریع تو د پوینت. آره تو بدونی الان چه تو ریختنی چیزی نداشتی. آره آزمون خطا نداری. این خوبیه این قضیه است که سریع چشمت میتونه اون قضیه رو درک کنه. آره تو جدا از این که میری آرندی میکنی، نگاه میکنی، آزمون خطا میکنی، بالا پایین میکنی برای اینکه ایده های خود رو پر و بال بدی، توسعهشون بدی، کار دیگه ای داری موقعی که مشغول کار خلاقی که کیفیت ایدهات رو بالاتر ببری، کیفیت خروجیات رو بالاتر ببری؟ این فقط آرندی هست، ولی خب آرندی خیلی جای متفاوتی میتونه باشه. میتونه از یه اتفاق بد توی چند هفته گذشتم باشه. شده مثلا یک موزیکی رو دوستم برام فرستاده، خیلی تلخ بوده، سناریوش از یه اتفاق خیلی تلخ یه هفته پیش برام اومده باشه. آره یعنی آرندیه شاید حسی باشه، یه حسی که یه حس غمی که من همیشه هم تو تنهایی‌ام ازش ارتزاق میکنم اومده سمتم و باعث شده که اون خلاقیت توی اون کار بیشتر بشه. یعنی وقتی این حس اینو یه ذره باز میکنی حس غمه چجوری داره کمک میکنه به اینکه خلاقیتت رو بیشتر کنه؟ ببین مثلا فرضاً یه کاری هدفش انتقال یه حس غمگینه دیگه. حالا این میتونه یه موزیک ویدیو باشه، میتونه یه فیلم کوتاه باشه. یه کانسپت غمناکی داره که تو باید اون حس رو توی مخاطبت القا کنی و این تجربه خودت از یک غم عمیق میتونه به تو این کمک رو بکنه که این حس رو انتقال بدی. حالا میتونه یه اتفاق تلخ در مورد اتفاق تلخ شخصی باشه برات، میتونه هر اگه احساسات اون مدلی غمناک نباشه چی؟ تو مگه آدمی هستی که تجربه سبک زندگی خیابونی داشته باشی؟ آدمی هستی که تجربه به قول معروف گنگستا داشته باشی؟ اگه میخوای برسی به این که مثلا خروجی مثلا فلان فیلم کوتاه وید من که توی بافت خیلی پایین جامعه است انجام شده که
داشتم، یعنی نه اینکه خودم زندگی کنم، ولی همون کنجکاوی باعث شده که برم و تحقیقاتی که کردم، یا حالا گنگستای خیابونی نه ولی میشناختمش، یا ابزرویشن هایی که داشتم. ولی آره خیلی کمک میکنه، همون حسای مختلف، احساسات مختلف خیلی کمک میکنه که میخوای برسی به موزیک ویدیویی یا کاری که میگی. نه تو ذهنم بودش جدا از این که خب ببین کاری که تو داری انجام میدی، داری میگی که توی موزیک ویدیو اصلی ترین کاری که ما داریم انجام میدیم اینه که احساسات مخاطب رو درگیر میکنی. درست. خب حالا الان مثلا لیریکس ترانه اون قطعه، اون موزیک احساس غم نباشه، شادی باشه، قصه ای که داره تعریف میکنه توی فضا باشه، یعنی یک سری چیزهایی باشه که تو تجربهش نکردی. من موزیک ویدیو شاد نداره. ببین طبیعتا آرتیست یا نه آرتیست، منظورم اینه که آقا یه پروژه این چینی اگه بیاد اون موقع چه رفته؟ خیلی اومده سمتم، نتونستم، گفتم داداش راه هستم، اصلا چیز میکنی، رد میکنی. آره خیلی اومده سمتم، پروژه خوب. آره پروژه شاد من نداشتم، موزیک نه شاد من تو ذهنم این بودش که توی اون جایی که به شخصیت تو مدلت نزدیک نیست داری چه مدلی خلق میکنی، ولی خودت الان گفتی اصلا نمیتونم کار کنم. آره میگم واقعا میگم را دستم بعضن شده طرف فکر کرده که من مثلا کار رو دوست ندارم یا بهش برخورد، حالا شخصیت معروفی بوده ولی واقعا را دستم نبوده، گفتم نمیتونم. یعنی برات اهمیت داره که یه ارتباط شخصی با کار برقرار کنی؟ اهمیت نداره، من میگم آرتیست خیلی به عواطف و احساساتش رجوع میکنه برای برون ریزی اون هنره. من شاید اونقدر حس شادیه رو دوست نداشتم، نمیدونم چون جنس غمو من دوست دارم کلا، ولی شاید حس شادیه رو دوست نداشتم که نمیتونم این کار رو انجام بدم، یا فکر میکنم که مسائل مهمتری از اون شادیایی که تو صنعت موزیک هست ما داریم. فضای تبلیغاتی چی؟ اون موقع چجوری داری الهام میگیری؟ داری فکر میکنی بهش؟ فضای تبلیغاتی آخه تو داری یه کار کامرشیال میکنی که یه پروداکت رو بفروشی و اون حسی که تو موزیک ویدیو هست رو بهم نمیده، یعنی اون کارو شاید بتونم یه کار شادتری، چون در راستای اونقدر احساسات رو لازم نیست باش درگیر کنی که حتی احساسات خودت رو هم بخواد درگیر کنه. بیشتر تو داری یه پروداکت رو میفروشی، تو داری دروغ میگی تو اون محصوله، تو اون کار کامرشیاله، ولی تو موزیک ویدیو این حس خیلی نمیاد سراغت که دروغ بگی، چون تو داری آرت ورک تولید میکنی. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ نمیدونم. چه موقعی خلق ترین حالت ممکن خودتی؟ تو تنهاییم، وقتایی که فیدبک خوب از کار قبلیم گرفتم. ایده بهت میده فیدبک گرفتن از کار قبلی؟ آره خب اون دوپامینی که از کار قبلیم ترشح شده برام، اون حس خوبی که دارم بهم کمک میکنه که خلاق‌تر باشم، مثل قهوه‌ای که تو موقع ورزش کردن دریافت کننده‌های دوپامین رو تقویت میکنه، منم فیدبک کار قبلیم دریافت کننده‌های ایده‌مو تقویت میکنه. ولی تو تنهایی خیلی خلاق‌ترم، اصلا نمیتونم تو فضای شروع همون کار تصویرسازی ذهنیه رو شروع می‌کنی انجام دادن. آره بعضن یه گوشه خیره میشم، یه چشمام بسته است، شروع میکنم تصویر سازی کردن. تمرکزت بالاتره. آره. دیگه چه ویژگی‌هایی داره؟ موزیک پلی می‌کنی نمی‌کنی؟ موزیک پلی میکنم چون خیلی احساساتمو بوست میکنه و بعضن دارم مثلا تو خونه میچرخم قسمت‌های مختلف و این قوی شدن احساسات، مثلا اگه یک موزیک ویدیو باشه، یه کار تبلیغاتی باشه، توی همون احساساتی که میخوام اکسپورت بدم تو اون ویدیو موزیک گوش میکنم. موزیک خیلی چیز عجیب و غریبیه. موزیک واقعا توی به نظرم همه هنرها میتونه توربو تو باشه. گفتی در راستای احساساتی که میخوام توی اون خروجی داشته باشم موزیک پلی میکنم. آره. یعنی دقیقاً چی؟ مثلا اگه یک کانسپت، یک کار تبلیغاتیم اینجوری باشه که یک کار پرهیجان، پلانای یک ثانیه یه سری با ترانزیشن انیمیشن متفاوت داشته باشه، هیپ هاپ گوش میکنم، رپ گوش میکنم، الکترونیک گوش میکنم، تمپو بالاتر گوش میکنم. اگه بخوام یک فضای آرومتری بسازم، موزیکای با تمپو آرومتر گوش میکنم. نقطه A تا A و Z رو دارم، اون موزیک باعث میشه که بینشو بسازم، دیتیلشو بسازم، مثل یک
نقاشی میمونه که اسکچ اولیه‌اش زده شده، اون موسیقیه میاد رنگ میده بهش، فرم میده بهش. جالب شد. شاید برای هر کسی هم متفاوت باشه. آره برای هر کسی متفاوته. برای من موزیک خیلی نقطه مهمی بوده. شاید اصلا به خاطر همین بوده که رفتم سمت بابا موزیک. اصلا برای همین من سراغ این کانسپت رفتم. برام اهمیت داره بدونم کوزی کورنر آدم چیه. چون از یک جایی به بعد متوجه شدم واقعا آدما متفاوت مدل کار کردنشون، مدل ایده پردازی کردنشون. هر کسی بر خودش سبک و سیاق خاص خودشو داره. آره. چه میدونم، من با موزیسیانی صحبت کردم که کوزی کورنرش بعد فعالیت سنگین فیزیکی بود، ورزش سنگین انجام میداد، جوری که میگفت میرسم خونه باید بیفتم روی کاناپه تخت دیگه تکون نخورم. میگفت مثلا توی اون حالت که فیزیکی بدنم دیگه توان نداشت، ذهنم شروع می‌کرد دیده پردازی کردن. آره. برای هر کسی متفاوته دیگه. آره. یکی روزه، یکی شبه، یکی باید توی یک فضای خاص. یکی از مهمونامون مراقبه بود کوزی کورنرش، یعنی میشست میگفتش میشینم به مراقبه کردن از یک جایی به بعد قوه مشاهده گریم که در لحظه الان من این مدلیه، این شکلیه، دور و برم اینطوریه، الان مثلا 60 پام داره میخواره، اینو دارم تجربه میکنم، تا اینکه یهویی خود ایده ها شروع میکردن. حتی یه مثال جالبی میزد، میگفت ایده ها مثل ابر میان توی آسمون ذهن تو، خودشون رو نشون میدن و تو چون رفتی توی مشاهده گری فقط داری نگاهشون میکنی، حتی نمیای جدیشون بگیری، فقط داری نگاه میکنی. ایده ها میان میرن رد میشن. بعد میگفت مثلا یه سشنی انتخاب میکردم، میگفتم اوکی بعد از ظهر میشینم مراقبه کردم برای اینکه اون ایده های فلان و فلان و فلان هم توسعه بدم. بعد متمرکز میشده روی ایده ها. برای هر کسی اصلا یه سبک و سیاق خاص خودشه. آره من احساس میکنم تمرین به جای مثلا تمرینای دیگه، ذهنم دائما رنگای متفاوت میخواد، کارهای هنری متفاوت میخواد. این چشمم باید یکم تمرین کنه که اون خلاقیت بیاد. خیلی جالب بود. یکی از مهمونامون دقیقا همینو گفت من میخوام بشینم ایده پردازی کنم، کار کنم، چون ذهنش ویژوال بود کامل. میگفت هیچی به عنوان سناریو اینا نمیتونم بنویسم، مودبورد درست میکنه. بعد برای اینکه مثلا مودبورد درست کنه کیوردای بریفو برای خودش در می آورد، شروع میکردش میرفت کتابا، فیلما، سریالا، موزیکایی که اون کیورده توش منم دارم بوده قشنگ شروع کنه خوراک تصویری، خوراک بصری به خودش بده. دقیقاً درست. منم دارم یه مقداری از اینا. آره تو صحبتات خیلی اشاره کردی، آرندی کردنه و بروز نگه داشتنه. جالبه. بریم سمت جنبندی. بریم. ما گفتگوی خودمون رو با اهمیت صنعت موزیک ویدیو شروع کردیم که توی فعالیت‌های خلاقه چقدر تاثیرگذاره. سریال سازی، فیلم سازی مدیونشه. فضای تبلیغاتی ازش داره الهام میگیره. بچه‌هایی که دارن کارهای جدی انجام میدن با موزیک ویدیو شروع میکنن، سمت تبلیغات میرن و بعد از اون تبدیل به فیلم ساز میشن. چند تا نمونه بین‌المللی رو مثال زدیم. فینچر، اسکات، اسپایک جونز کسایی بودن که این مسیر رو طی کرده بودن. در مورد اهمیت این حوزه و صنعت صحبت کردیم و افسوس خوردیم به خاطر اینکه این صنعت توی ایران تبدیل به صنعت نشده. یک فعالیت غیرقانونی زیرزمینیه. مروری داشتیم در مورد اتفاقاتی که این صنعت تجربه کرده از 20 سال پیش. اومدن ایران موزیک، PMC، شبکه‌های اجتماعی، نگاه آرتیستا بهش تغییر کرده. در مورد این صحبت کردیم که این غیر حرفه‌ای‌گری بودن آدم‌ها توی این صنعت چه آسیبی داره بهش میزنه. چرا هنوز با اینکه این همه تاثیرگذاره داره احساسات آدم‌ها رو به بالاترین حد ممکن درگیر میکنه، داره با موزیک مخاطب جذب میکنه، داره با تصویر توجه رو جذب میکنه، پیام رو منتقل میکنه و پیام رو میرسونه، نتونسته هنوز اون قدرتی که باید و شاید رو پیدا کنه. با هم مرور کردیم که چرا خروجی بچه‌ها، مخصوصاً کسایی که دارن مجاز کار میکنن، کیفیتش از کسایی که توی فضای ممنوعه دارن فعالیت میکنن پایین تره.
متوجه این شدیم که توی این صنعت چند تا پارامتر اصلی وجود داره که خروجی رو بالاتر میبره، کیفیت رو بهتر میکنه. اول از همه خود آرشیو ذهنی و سلیقه‌ای و اون شایسته سالاری که خود اون آرتیست باید داشته باشه، تیم اون آرتیست باید داشته باشه. دوم از همه تأثیر سلیقه مخاطب روی خروجی های آرتیسته. یک آرتیست وقتی میبینه مخاطبش فلان چیز رو ازش میخواد، حاضر نیست ریسک کنه و پاشو فراتر از اون بذاره، بره سمت تجربه کردن فضاهای جدید، تصاویر جدید، موزیکای جدید حتی. و یک بخش دیگه ای که میشه به عنوان ضعف هم قلمداد کرد، چون فضای دور همی بوده از 20 سال پیش که شکل گرفته و حالت صنعتی پیدا نکرده، همه چی شکل رفاقتی و بیا بزنیم بریم. یعنی خود آدم ها هم حتی جدیش نگرفتن. و خیلی جالبه وقتی میای نگاه میکنی میبینی کسایی که این قضیه رو جدی گرفتن، مخاطب جدیشون گرفته، دقیقاً تعداد مخاطب بالایی پیدا کردن، همه چیشون اصلا یه اشل دیگه‌ای پیدا کرده. با هم مرور کردیم، جلوتر اومدیم، من متوجه این شدم به عنوان کسی که داره کارگردانی موزیک ویدیو و فیلمسازی رو دنبال میکنه، یک سری پارامترها، ابزارهایی هست برای اینکه تو بتونی کار خلاقه خودت رو انجام بدی. جدا از موزیک و تصویر که صحبت کردیم، معماری، رنگ، نور، CGI، خود قصه خیلی مهمه. اینها چیزهایی شده که ابزار کار خلاقه تو از اونا داری استفاده میکنی برای اینکه مخاطب رو وارد یک تجربه کنی، یک حسی رو به قوی ترین شکل ممکن بهش منتقل کنی. من متوجه این شدم تو شروع فعالیت و کار کردنت از ارمنستان بوده که به عنوان دانشجو داشتی تحصیل میکردی و به خاطر اینکه توی کودکی و نوجوانی عشق و علاقه خاصی به موسیقی داشتی و موسیقی ها رو وقتی میشنیدی تصویرسازی ذهنی براشون انجام میدادی، هم کلاسی شدن و هم دانشگاهی شدن و آشنا شدنت با یه موزیسین باعث شد آهسته آهسته بری سمت این که تبدیل بشی به یه کارگردان موزیک ویدیو. هم کلاسی که با موزیسین نداشتم، ولی خب معاشرت صادق صادق فکر کنم امریکن یونیورسیتی بود توی من فیلمسازی میخوندم، ولی بله معاشرتم با آدمای مختلف، آرتیستای مختلف، موسیقیدانهای بزرگی داره. ارمنستان واقعا از لحاظ موسیقی هنر خیلی قوی داره و آره تعاملم، معاشرتم با هنرمندا به نظرم نقطه قوتی بوده که من تو این مسیر خیلی کمک کرد. من کلا سارق قصه بودم همیشه تو زندگی. یعنی واژه جالبیه. سارق قصه های دوستانه اصلا آخه چیزی جز این من توی، حالا شاید بعضیا بد برداشتش کنن، ولی من واقعا رفاقتام برای زدن جیب قصه های رفیقام بوده که ببینم چی کار کردن که به این هنر رسیدن که من دوست دارم اون هنر رو، و رفتم سرقت کردم این قصه رو، نه به شکلی که بخوام ازشون سوء استفاده کنم، ولی کنکاش کردم، ازشون کلی چیز یاد گرفتم. به نظر خودم نقطه قوتم این بوده. آره تو صحبتات اشاره کردی، سراغش هم میرم. تو اون فضا و فعالیت یک روتینی رو شروع کردی که هنوز با خودت داری. اون این بوده که هر روز صبح میشینی، مقاله‌هایی رو میخونی، کیس استادی‌هایی رو بررسی میکنی، نگاه میکنی ببینی کمپین‌های تبلیغاتی، موزیک ویدیو، فیلم‌های کوتاه، تحلیل‌های پشتش چیه؟ پشت صحنه‌هاشون داره چه اتفاقی میفته؟ میبینم بعضا لحاظ تولیدی دارن چه کارهایی میکنن، اکویپمنتشون چی بوده، با چه لنزی فیلم برداری کردن، با چه مثلا اینه که فلان فیلمو اگه بخوام ببینم چقدر مثلا خوب فیلم برداری شده، میرم تو IMDb یا میرم توی شات آن وات میبینم که با چه دوربینی، با چه با چه لنزای تصویربرداری، تو چه فرمتی ضبط شده، و اینا رو واقعا کنکاش میکنم برای اینکه بتونم از اون ابزار استفاده کنم که بتونم اون فرمت تصویر رو بسازم. منم دقیقاً این شیطنت بازیگوشیه، این کنجکاویه کمکت کرده که یک
کتابخونه قوی، یک دیتابیس عالی رو تو ذهنت شکل بدی و اشاره به این کردی که هر چقدر تو دیتابیست پربارتر باشه خروجیت میتونه کیفیتش بیشتر بشه، چون از یک جایی به بعد تو دیگه از کپی کردن پیش میری و شروع کنی از اونها الهام گرفتن. آهان تصویر فلان فلان جا، نوردهی نورپردازی مثلا فلان چیز، فلان ترانزیشن، این مدلی، حرکت دوربین این چینی، استفاده کردن از فلان لنز، فلان دوربین، همه اینها به تو کمک میکنه که ذهن تو شکل بگیره که وقتی میخوای کار انجام بدی توی خروجی چه تصمیم گیریایی داشته باشی، چه کارهایی رو انجام بدی، چه اقداماتی رو پیش ببری. در کنار این شناخت این چینی یه اشاره خیلی جالبی داشتی که توی تعاملات انسانی خودت سعی میکنی، همین الانم بهش یه اشاره کردی، با آدمهای مختلف و حوزه‌های مختلف، از طراح فرش بگو تا موزیسین تا معمار تا نقاش، همیشه تشنه این بودی وارد دیالوگ بشی باهاشون. تو صحبتات یه اشاره جالبی داشتی، گفتی فلان آدم 60 ساله وقتی میاد با من دیالوگ میکنه داره به رایگان تجربه 40-50 ساله کاری خودش رو به من انتقال میده. و حتی جدا از اون دیتابیسی که با تحقیق و توسعه و گشت و گذار و کنجکاوی داشتی به دست می آوردی، با تعاملاتی که داشتی، هم کلام شدن با آدمای مختلف، ذهنت رو از یک جنس دیگه ای، از جنس اجرایی شروع می کردی پربار کردن. مرور کردیم با هم، از ارمنستان رفتی دبی و وارد فضای تبلیغاتی شدی. بله. با برندهای مختلف کار کردی. متوجه شدیم که چیزی که توی فعالیت قبلیت باهات مونده بود توی فضای کاری جدید این بود که چون توی فضای موزیک ویدیو تو با احساسات آدم ها سر و کار داری، حالا میتونستی توی فضای تبلیغاتی احساسات رو خیلی راحت‌تر و سریع‌تر دست خودت بگیری. به قول معروف خروجی تخت نمیشد. میتونستی توی همون 15 ثانیه، 3 ثانیه، 10 ثانیه، 1 دقیقه فیلم تبلیغاتی که داری تولید میکنی تأثیرگذاری احساسی که دنبالش بودی رو به دست بیاری. دقیقا. توی این حین من متوجه این شدم که فیلمسازی، موزیک ویدیو ساختن، کاری تبلیغاتی انجام دادن فقط و فقط 25% 30% فعالیت توه. اشاره داشتی که یک شرکتی رو داری با همکارانت پریست دارید آماده میکنید، پلاگین های افتر افکت و پریمیر و کلن سرویس هایی که فیلمسازها ممکن احتیاج داشته باشن رو دارید بهشون ارائه میدید. توی اون بخش یه ذره فضولی کردم، کنجکاوی رو خرج دادم، متوجه شدم که جدا از اینکه فعالیت کدنویسی داره اتفاق میفته خیلی جدی‌تر از این حرف هست. در مورد چند تا از پلاگیناتون صحبت کردید که اومدید دوربین آنالوگ گرفتید، نگاتیوهای واقعی رو برداشتید بردید توی لابراتوار اکسپوز کردید که ببینید جنس خروجی ها چی میشه که وقتی میخواید تبدیلش کنید به فرمت دیجیتالی واقعی ترین شکل ممکن باشه. بله. برای من جالب بود بدونم این علاقه تو به فضای آرتیستیک، به هنرهای مختلف از کجاست. پیش خودم فکر میکردم شاید بستر خانوادگی بوده، ولی متوجه شدم نه، یک علاقه ای از کودکی در تو وجود داشته. به عنوان کودک کنجکاو بودی که یاد بگیری، سوالات زیادی داشتی و این سوالات منوط به یک حوزه خاص نبوده. از چرا رنگ این فرش بنفشه، این رنگ بنفش رو چجوری درست کردن بوده، تا اینکه توی این ساختمون معماری چجوریه، این طاقو چجوری باید بسازن. و الان که برای خودت شخصیتی پیدا کردی، دیدگاهی ساختی، تمام اون چیزهایی که توی کودکی داشتی یاد میگرفتی، توی نوجوانی و جوانی ورودی داده برای تو بوده جمع شده و داره بهت کمک میکنه توی خلق کارهای خودت.
از الهاماتی که توی معماری به دست آوردی، توی به قول معروف آشپزی و غذا و فضاهای اونچنینی دیدی، تا تجربیاتی که حتی زندگیشون نکردی ولی داری تلاش میکنی تا اینکه بازآفرینی کنی. متوجه شدم که کلاً ذهن تو توی فضاهای حسی غمناک فعالتره، جوری که حتی پروژه هایی که شاد هست رو نمیپذیری. عمیق‌تر شدیم ببینیم پشت این قضیه چیه. متوجه شدیم این غمه موتور تو رو داره خلاق‌تر میکنه، چون حسهای تو رو میاره بالا. یعنی انگار خودت رو به خودت داره نزدیکتر میکنه، تو رو توی یک موقعیتی قرار میدی که سنسای تو بازتره، هوشیارتره. حالا وقتی میخوای یک اثری رو خلق کنی، یک طرح ویژوالی رو داشته باشی، میای خودت رو توی اون موقعیت قرار میدی، به اون قصه، غمه، ناراحتیه فکر میکنی، حتی میری موزیک غمگینه رو پلی میکنی تا شرایط رو برای خودت بسازی تا بتونی اون کار تاثیرگذاری که دنبالش هستی رو خلق کنی. متوجه شدم که یک رابطه عجیب غریبی با موسیقی داری. یک بخش اعظم کوزی کورنر تو موسیقیه. با توجه به پروژه‌ای که دستته، کاری که میخوای بکنی، اگر کار اپیکه، اگر کار هیجانیه، برای اینکه خودت رو توی اون موقعیت قرار بدی، برای اینکه ایده های همگرا با پروژه باشه، موزیکایی از این دست پلی میکنی تا کمکت کنه بری توی یک استیت و موقعیتی قرار بگیری که خروجیات از اون جنسی که میخوای بشه. یک سوال کلی برای من ایجاد میشه. من اول میگم که جواب خودم به اون سوال چیه، بعد اگر اشتباه دارم میرم منو تصحیح کن. از دید من احمد پارسا دنبال تأثیرگذاری احساسی روی مخاطبه. الان یکی از ابزارهاش فیلمسازیه، موزیک ویدیو ساختنه، فیلم کوتاه کار کردنه. در آینده ممکنه این تاثیرگذاری رو با معماری، با تولید اثرات مختلف، با اینستالیشن، با عکاسی، با آشپزی، با مدیوم های مختلف دنبال کنه. درست احساس کردم؟ 90% کاملا درست گفتی. من الان مدیومی که در دستم فعلا تصویره، ترکیب تصویر و صداه، یعنی هر چیزی که ارتباط تصویری داشته باشه. در آینده هم دقیقاً هدفم خروجی های از این قبیلن و جمع کردن یک اجتماع، یک کامیونیتی که بتونن اونا هم تاثیرگذار باشن روی این جامعه که نهایتاً به بهتر زیستن و آگاهی و تعادل برسه. یعنی من همیشه 3 کلمه‌ای که تو ذهنم برای زندگیم تعریف کردم: آگاهی، همزیستی، تعادله. این 3 کلمه که تو آگاهی داشته باشی که الان کجایی، به کدوم مسیر باید بری، از کجا اومدی. همزیستیه که چجوری من با اطرافیانم بهتر رفتار کنم، کجا سخت باشم، کجا مسئولیت پذیر باشم، کجا تند بشم، کجا تلخ بشم، کجا شیرین باشم، چجوری بقیه رو پله نکنم، چجوری برای رسیدن به هدفام بقیه رو اذیت نکنم، همزیستی کنم با بقیه است. یکیش هم بحث تعادله. تعادل مهمترین چیزیه که به نظرم الان جامعه ما نیاز داره. این که تو هر کاری که میریم، توی هر برخوردی که داریم، تو هر نوع رابطه‌ای، چه از دوستی، چه پارتنر، چه رابطه کاری، چه رابطه خانوادگی، تعادل داشته باشیم، 0 و 100 نداشته باشیم. توی هر چیزی به نظر من تعادل نیاز. این 3 کلمه رو بتونم بهتر انتقال بدم. حالا خیلی کلیه، وقتی بیای پایین‌تر شاخه‌های بیشتری داره، ولی فعلا میخوام که با تصویرسازی به این هدف برسم. ولی در آینده حالا به شکل‌های مختلفی، شاید داشتن یک تریبون توی یک پلتفرم باشه، شاید با جمع کردن یک کامیونیتی، شاید یک لوکیشنی باشه که تصویری داشته باشه توی چند نقطه شهر که بتونه این
هدف رو منتقل کنه و در آینده چیزی که علاقه دارم بهش واقعا همون تصویره که بتونم این 3 تا فاکتوری که گفتم و با تصویر بتونم به مخاطبم برسونم. عالی. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ همیشه تو زندگیم یه سری حرفا رو میخورم، همیشه اینجوری هم که نکنه الان بگم بعدم پشیمون شم. الانم دارم به همین فکر میکنم و ترجیح میدم به جای اون شخصی که میخوام بهش این کار کنم و احتمالاً اگه این پادکست ببینه خودش با این طرز صحبت من فهمیده که کیه، بیشتر به جوانایی تقدیم کنم که میخوان بیان توی این مسیر تصویرسازی و منی که با دلار 1000 تومانی این کارو شروع کردم و راحت تر میتونستم این تصویرسازی هر آن چیزی که الان دارم میگم در مورد فتیش اکویپمنت و شوخیایی که میکنم برای من راحت تر بوده تا در 80ایی که الان میخوان شروع کنن یا جوانایی که الان میخوان شروع کنن. خریدن یه دوربین براشون سخته، کار کردن با داشتن اکویپمنت و اینا سخته. دلم میخواد که بهشون بگم دل سرد نشن، تصویرسازیشون رو بکنن حتی با اکویپمنت ساده تر. احساس میکنم همه چیز بهتر میشه. داشتم قبلش بهت میگفتم که امید کشنده است ولی چیزی نداریم جز داشتن امید، چاره‌ای نداریم. یه بار داریم زندگی میکنیم، اونو باید به بهترین شکلی که میتونیم زندگیش کنیم. بسیار. احمد جون دمت گرم، به کوزی کورنر اومدی، به من که خیلی چسبی. مرسی واقعا. به منم چسبید. قربونت. ممنونم ازت. مرسی. همونطور که می‌بینید یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. ما در کوزی کورنر هدف بین‌المللی شدن رو داریم. دوست داریم چهره‌های شناخته شده بین‌المللی، کارگردانای معروف مثل اسپایک جونز، مثل دیوید فینچر هم یه روز بیان توی کوزی کورنر تا با هم در مورد فرآیند خلاقشون گپ بزنیم. این یه رویا نیست، هدفه. برای رسیدن به این هدف ما یه برنامه 5 ساله داریم. روی کمک شما هم کاملا حساب باز کردیم. چطوری؟ با ساختن یک کامیونیتی بزرگ. شما با معرفی کردن ما به دیگران، با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبمون، با فالو کردن اینستاگراممون، توی ساختن اون کامیونیتی دارید به ما کمک میکنید. دنیای امروز دنیای اعداد و ارقامه. هر چقدر کامیونیتی و مخاطب یک رسانه بیشتر باشه، قدرت رسانه‌ایش هم بیشتر میشه. کمکمون کنید، ما رو به بقیه معرفی کنید، کانال‌ها و درگاه‌های مختلف ما رو سابسکرایب کنید و درش عضو بشید تا کامیونیتیمون هر روز بزرگ و بزرگتر بشه. اینطوری امکان این که بشنویم از مهمونای خارجی که دعوت میکنی کمتر میشه. دمتون گرم، مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.